خب بازی همستر هم تموم شد و ما با یه همچین صفحه مواجه شدیم. تو این صفحه اولین صفحهش که درباره بیست کارت ها داره صحبت میکنه، میگه این کارت ها رو اگه داشته باشین تعداد توکن بیشتری بهتون تعلق میگیره. اولین کارت فایت، بعدی بیزنس جت که خیلی ازمون سکه میگیره و هیچ پروفیت نمیداد که من خودم اینو تا لول 2 بیشتر نبردم. انگار اینا خیلی مهم بوده و لولاش هم بستگی داره که چه لولای برده باشین. کارت بعدی و تا انتها. کل این کارتایی بوده که خیلی مهم بوده و باید حتما این کارتا رو می‌داشتیم و جزء کارت‌های طلایی بوده. قسمت بعدی میفته که چند روز شده شما توی همسترین که من 122 روز بوده و شما شاید این قسمت براتون صفر باشه، چند بار برین بیاد و یک کوچولو زمان بگذره این صفر درست میشه و اون تعداد روز دقیق رو براتون میزنه. این مهم نیست. قسمت بعدی کل اون کارتایی که شما تا الان جمع کردین نشون میده که من 2870 تا کارت آپگرید کردم. خب کل آپگریدهای کارتامو نشون میده که اینم روی تقسیم کردن توکن تاثیر داره، تاثیر مثبت داره. و بعدی هم کل کوین هایی که جمع کردیم که من میگفتم که پروفیت رو ببریم بالا. پروفیت در کل محاسبه نشد ولی روی کل کوین ها و اون بالانس کویناتون در اصلا مهم براش نبوده و شما هر کی از همون اول پروفیت رو میبردیم بالا این کویناتون بیشتر بود که من الان 5 میلیارد و 733 میلیونه. خب از این قسمت که بیان بیرون وارد یه همین صفحه میشیم که کلا عوض شده، جم اومده و اینا که این مربوط به سیزن دوم یا فصل دوم همستر که ما حالا فعلا با این کار نداریم. از کجا بفهمیم که بند شده اکانتمون یا نه؟ اگه وارد این قسمت بشیم و قسمت ایردراپ که الان اومده وسط، از قسمت گوشی اومده وسط، یه همچین صفحه اگه داشته باشین شما کاملا حسابتون متصل و وصله و اصلا بند نشدین. ولی اگه همچین صفحه‌ای روی صفحه ایردراپتون هست یعنی اکانت شما بند شده و فعلا نمیتونید از فصل اول توکنی جمع کنید و بتونید توی این ایردراپ شرکت داده بشید. حالا بعضی از رسانه‌ها دارن میگن که دارن با همستر صحبت میکنه و تیم همستر قراره که یه کاری بکنه و یک تعهدی از شما بگیره و دوباره اکانت شما رو باز کنه که حالا معلوم نیست که این چقدر راسته یا دروغ. قسمت بعدی فرندایی که اون تعداد فرندا هنوز هست، ببینید 11 تا رو زده ولی لیستش غیر فعاله که شما میتونید دوباره فرند اضافه کنید و دوباره جم بگیرید. قسمت بعدی هم قسمت ارنه که اینجا کلا بر اساس جم شده و شما با جم بگیرید ولی این تعداد فرنداتون رو شما میتونید بگیرید. خب مثلا این 10 تا فرند که من اد کردم 12 تا جم میگیرم و اینا الان هست. قسمت بعدی قسمت پلیگرانده که اینجا هم خیلی مهمه. این قسمت گیمایی که دوباره میتونید همونجوری که بار قبلی کلید جمع می‌کردیم الان میتونید جمع کنید. قسمت بعدی مینی گیمه که اون مینی گیم‌ها تغییر نکرده ولی به جاش داره بهتون الماس میده. و قسمت بعدی هم ماینکارته که اینجا یک سری کارت‌های جدید آورده که داره به صورت پروفیت در ساعت یا همون پروفیت پر اور داره بهتون الماس میده، به جای دیگه توکن داره بهتون الماس میده. و روی نیو کارت هم که بزنید کل کارتایی که میتونید دریافت کنید. و قسمت بعدی هم اون دقیقاً مثل همون سیزن اوله که این کارتایی که از دست دادید که به نظر من بیان کل این کارتا رو بگیریم و تو سیزن دومشون هم شرکت. فکر کنم 30% از توکن ها و کل توکن هاشون حدود 30 میلیارد توکن در سیزن دوم دوباره میخواد پخش بشه و یعنی این سیزن هم خیلی مهمه ولی نصف اون سیزن قبلیه. و قسمت بعدی هم که صفحه اوله که الان دیگه روی کوین بزنید هیچی بهتون الماس اضافه نمیشه، فقط یه قلبیه که میاد و هیچ اتفاقی نمیفته و به بالانس جم هاتون اضافه نمیشه. ولی جوری که الان دارم میبینم خیلی کم بهمون جم میده. خب دیگه مثلا خبر از 1000-2000 تا نیست و داره به صورت کم جم میده و انگار این جم‌ها مهمه دیگه. کل این جم‌ها در سیزن دوم که تمام بشه اهمیت داره. و قسمت بعدی هم که میتونید دوباره کل اسکیناتون رو ببینید، میتونید اسکین روی کوینتون عوض کنید، مثلا کوین اصلی و قسمتی که تپ میکنید. ولی این دیگه کلا تبش رفته، بوستا رفته، همه چی رفته ولی حالا شما باز دوباره بیاد آپدیت بده و اضافه کنه ولی فعلا خبری از این چیزا نیست. حالا چجوری بفهمیم که چقدر توکن گرفتیم؟ توی همین قسمت ایردراپ این قسمت زده که سیزن 1 تموم شده و گفته که ما داریم بررسی میکنیم. خب دارن یه سری بررسی انجام میدن و دقیق میخوان تعداد توکنی که شما توکن همستر در اصل میگیرید و اینجا براتون بنویسن و بعدش هم میتونید قسمت ویدرا اینجا بتونید استخراج کنید و تمام. که این دقیقاً
قسمت ویدرا که بتونید کدوم آپشن رو انتخاب کنید، این بالا این اخطار زرده دقیقا مال همینه، گفته 10 ساعت و 50 دقیقه دیگه کلا این قسمت غیر فعال میشه و دیگه نمیتونید حتی اینا هم انتخاب کنید و بینشون سویچ کنید. کلا این تمام میشه و بعد از اونم 26 سپتامبر و 5 روز و 14 ساعت دیگه حدوداً لیست میشه هم مثل توی صرافی‌ها که گفتن و میتونید توکناتون رو بفروشید. حالا الان کل سوالمون اینه که چقدر توکن قراره بهمون بده و این خیلی مهمه. تعداد توکنی که میگیرید و بسیاری از کاربران بند کرده که همین اتفاق برای کاربرایی که بند نشدن میتونه یه خبر خیلی خوب باشه. حالا درسته که زیاد منصفانه نیست که مثلا طرف 2 ماه 3 ماه زمانش رو گذاشته روی این بازی ولی هیچ چیزی عایدش نشد و کلا اکانتش بند شده، ولی برای افرادی که توی ایردراپ هستن و شرکت کردن و سیزن اولشون بدون بند شدن تموم شده میتونه بهشون سود بیشتری بده، چون همون آدمایی که بند شدن یه سری پرافیت اینا داشتن که اون سکه‌ای که افرادی که بند شدن بین افرادی که بند نشدن تقسیم میشه و این یه خبر خوب باز برای ماهایی که بند نشد. ولی من خودم به شخصی راضی نیستم اصلا که مثلا طرف 140 150 روز زمانشو 3-4 ماه زمانشو گذاشته باشه سر یه بازی و بعد به خاطر یه تقلبی توی کلید بخواد کل اکانتش بند بشه. مثلا میتونن یک سری از کل بالانس توکناشون ازشون بگیرن ولی همچین کار نکنن که بند شه. مثلا بگن که چون مثلا تقلب کردی اگه میخوام بهت 50000 تا توکن بدیم بهت 30000 تا میدیم، 20000 تا رو بین اون افرادی که تقلب نکردن تقسیم میکنیم. این راه خیلی بهتره تا اینکه کلا بدن اکانتتون رو منفجر کنه و بند کنه. و یک نکته دیگه هم که هست، این قسمت و قسمتی که شما میتونید کارت‌های جدید رو آپدیت کنید تایمش خیلی بالاه. فکر کنم تایمش 6 ساعت بود اگه اشتباه نکنم، یا نه کمتر، 5 ساعت بود و هر 5 ساعت میتونید آپدیتش کنید این کارتاتون رو و اون پروفیتت هی بره بالا و بالاتر. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر سوالی چیزی داشتید حتما ازم بپرسید. توی کانال تلگرام که لینکش تو دیسکریپشن میذارم جوین بشید و اونجا میتونید پیوی داخل بایو کانال تلگرام هست، اونجا میتونید از تو پیوی هر سوالی دارین ازم بپرسید. حتی اکانتتون بند شده بعدم سوال دارین ازم بپرسین، اکانتتون هست. و بعضی اینکه حتی توکنا رو بهتون داد و توکنا رو تقسیم کردم برای نحوه فروشش، کارهایی که باید بکنین رو ازم بپرسین، من دونه به دونه جواب میدم. و اگه خودم نتونستم جواب بدم یه رباتی طراحی کردیم که اون ربات میتونه به صورت اتوماتیک جواب شما رو بده که حالا بعداً یه ویدیو کامل درست میکنم و بهتون توضیح میدم. پس تا الان همه چی نرمال بوده و باید صبر کنیم که این قسمت کل توکنا رو به ما بده و ببینیم که چقدر به ما در کل این همه که بازی کردیم توکن میده. ولی گفتم همونجوری که مهم بود این سری چیزها مهم بود: کل کارتا، تعداد روزایی که توی همستر بودی، کل کارتایی که آپگرید کردی و کل توکنات. قسمت بعدی هم کل بازیایی که من اگه برم هنگ میکنه. خب یه باگی داره که برای iOS الان من تست کردم هنگ میکنه ولی برای اندروید درسته. پس قسمت بعدی هم مال کارت، مال اون بازیایی که باهاش کلید جمع کردیم که هر کدوم بازیای بازی می‌کردید یک سری شانس برای توکن بیشتر بهتون میده. پس منتظر بمونیم که آپدیت بعدی تعداد توکنامون رو ببینیم. علی سکیورم و خدا نگهدار.